نمیدونم کجا مونده. از کی دارم زنگ میزنم. مگه در مورد ساعت پروازمون به راننده نگفته بودی؟ همه چیو بهش گفتم. نمیدونم چرا نیومد. هر کاری میکنیم فقط عجله کنیم. من خیلی خستم. چرا اینجا وایستدی؟ برو تاکسی بگیر دیگه بریم خونه. برو تاکسی بگیر. وای. آخ. آی خدایا. آی. از بس نشستم کمرم درد گرفت. دخترم چمدون تو بردار. آفرین. این چمدون بیار. این یکی هم بیار. آفرین. را بیافت. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده. नादान सी भोली सी